تو این ویدیو بچه میخوایم در مورد خود مبحث ویژوالایزیشن صحبت بکنیم. ما تا اینجای موضوع توی بخش پاور کوئری ادیتور بودیم و خب ETL داده ها رو داشتیم انجام میدادیم. وقتی کارمون که تمام بشه کلوز اند اپلای بکنیم وارد محیط ویژوالایزیشن میشیم که خودش بخش های مختلفی داره، از جمله ریپورت ویو، دیتا ویو و مدل ویو. هر کدوم از اینها برای خودش بخش هایی داره که آپشن هایی رو در اختیارتون قرار میده، ویژگی هایی رو در اختیارتون قرار میده که شما بتونید گزارشاتتون رو خیلی هدفمندتر بکنید و ازش استفاده بکنید. پس خود پاور بی دو تا نرم افزار جدا در اصل. یه بخش پاور کوئری ادیتور برای ETL داده ها، اون دیتا پری پروسسینگ که انجام میدید، و بخش ویژوالایزیشن برای مصورسازی داده هاتونه که اونجا میاد ویژوالاتون رو ایجاد میکنید و داشبوردتون رو ایجاد میکنید. بریم با هم دیگه توی نرم افزار موضوع رو با هم چک کنیم. من امیر هنرمندم. اگر به این سبک از ویدیوها علاقه‌مندین ممنون میشم که کانال منو سابسکرایب کنین، اون دکمه زنگوله رو بزن که اگر ویدیوی جدیدی اومد در جریان قرار بگیری و بتونی ببینی. خب همونجور که دارید میبینید وقتی شما کلوز اند اپلای میکنید وارد چنین صفحه‌ای میشید. خب اینجا به صورت دیفالت بخش ویژوالایزیشنه. از سمت چپ که موضوع نگه میدارید بخشا رو من براتون توضیح میدم. بخش ریپورت ویو که اینجا ویژوالایزیشن ها و اون مصورسازی رو انجام میدید. بخش تیبل ویو که برای ساخت فیلد های محاسباتی، کالم هایی که با فرمول های محاسباتی ایجاد میکنید رو میتونید ببینید، دیتا ها رو میتونید ببینید. الان من روش کلیک کنم محتویات جداولی که سمت راست هست برام رو کامل نمایش میده و میتونم ببینم. این بخشیه که بچه ما رفتیم توی پاور کوئری ادیتور کارا رو انجام دادیم، حالا اومدیم اینجا بخش مدل ویو که خب اینجا مدل داده‌ایتون شکل میگیره. اینجا قلب تپنده پروژهاتون اینجا شکل میگیره. خیلی مهمه که بچه ها حتما این بخش رو به صورت کامل و حرفه‌ای انجام بدید که مشکلاتی که توی بخش ویژوالایزیشن دارید رو دیگه نداشته باشید. مدلت هرچه دقیق تر باشه خروجیت جواب درستیه. یعنی اینجا خیلی خیلی باید محتاط عمل بکنید، این ارتباطات رو ایجاد بکنید، بهترین مدل داده‌ای رو ایجاد بکنید و بعد برید برای مبحث ویژوالایزیشن. پس به صورت کلی ما 3 تا بخش داریم: ریپورت ویو، تیبل ویو و مدل ویو. تو ویدیوی بعدی ما میخوایم کامل بخش مدل ویو رو پیاده سازی بکنیم، بگیم چجوری ازش میتونیم استفاده بکنیم، چه مدل های داده ای داریم و این مدل های داده ای چجوری میتونن به ما کمک کنن.